درود به همه، من فرزاد هستم. اینجا اوین و شما بیننده و شنونده ویدیوکست ژان مسه هستید. به این ویدیو خوش اومدید. مهسا ابراهیمی هستم. 21 سالمه و دانشجوی گرافیک بودم. دیپلم گرافیک دارم و 3 ترمم دانشگاه معماری خوندم. بعد 3 ترم دیگه قرار شد مهاجرت کنیم. من یونسم، 20 سالمه، چند ماه از مهدا خانم کوچیک‌ترم و منم 4 ماهی که اومدم بعد از بچه‌ها رسیدم. دانشگاه نجف آباد درس می‌خوندم، 4 ترم اینجا کامپیوتر خوندم و بعدش هم دیگه تصمیم به مهاجرت. مهدی ابراهیمی ام، 19 سالمه و حدود 9 ماه میشه که فرانسم. وقتی وارد شدین اولین شوک فرهنگی که بهتون وارد شد دیدین براتون خیلی تجربه آور بود، جالب بود، چی میتونین برامون تعریف کنین خاطراتتون؟ من اولین روزم بود که اومدم فرانسه. من یه مقدار دیر رسیدم به کلاسم، بعد با استرس تموم وارد کلاس شدم و خب هیچی از همون فرانسوی درست نمیفهمیدم. رفتم نشستم و یه معلم داشتیم، بعد میخواست بگه که آقا اون چیزای مهم رو نگه میداریم و الباقی میذاریم کنار. بعد برگشت گفت که اون garde le principe et après. بعد من با خودم گفتم آقا تو معلمی باید یه مقدار سنگین باشی، یه مقدار باید مثلا جذبه داشته باشی، این مسخره بازی ها چیه داری در میاری اینا. بعد یه دونه شوکه بسیار یعنی شدیدی بود، همشون همینطوره. معلما یه مقدار خودمونی ان، استادا آره. مثل خودمونن. مثلا خیلی ها دیدم که از استادا میان توی مثلا فضای باز با بچه‌ها میخندن، شوخی میکنن، سیگار میکشن، با هم چیزی میخورن، خیلی دقیقاً ریلکس. همینه. بعد مثلا از کلاس مثلا میای بیرون، معلمم میاد بیرون باد، یعنی همزمان همشون با هم میان بیرون، با این بیرون سوال داری حرف میزنی، با هم قشنگ حرف میزنی. این چیزی نیست که مثلا به اونجا بگه نه الان وقت استراحتم، نمیخوام مثلا با کسی حرف بزنم برای خودم. اصلا یه همچین چیزی جو ایران رو نداره که استاد بعد از کلاس بودو بره دفتر معلم بشینه چایشو بخوره، اصلا با بچه حرف نزنه، خودشو خیلی بگیره. اینا اصلا نیست. خیلی اصلا استاد دانشگاه اصلا نمیشد بری طرفشون. دفترشون که بعد وای میسادی اینجوری صحبت میکردی، الان خیلی ریلکس میری میشینی حرفتو میزنی. اینا خیلی فرق داره. دیگه چه شوکی وارد شد بهتون؟ برای من الان اینو بگم مامانم قطعا من میکشه، ولی من اوایلی که آمده بودم خب شوکی که از مهاجرت بهم وارد شد خیلی سختم بود و وقتی اومدم یه شب تنهایی 3 هفته بود که اینجا بودم، ساعت 2:30 بود. این دوتا هم خیلی بد دارن نگاه و پاشدم رفتم بیرون. برعکس تایمی که مثلا ایران بودیم، اگه این تایم می‌خواستی بریم که قطعا نمیشد بری، خیلی خطرناک بود. اینجا رفتم بیرون، کنار قم قدم زدم، خیلی راحت، ریلکس، خیلی امنیت بالایی داشت و این واقعا برام عجیب بود. من که خب ایران قطعا نمیتونستیم این کارو بکنیم. بچه‌ها هم گفته بودن اگه مثلا حالت بچه برو بیرون مشکل نداره، میتونی راحت قدم بزنی، ولی نه اوکی بود. برای من این واقعا عجیب بود. بله اون راحتی هست، ولی خب تهش هر جای دنیا هم که باشی ممکنه یه نخالف باشه و ولی خب نسبت به خطر ایران ریسکشو باید کمش کنی. بله و آقا داداش داری اینجا. بله و خب برای من یه چیزی که خیلی عجیب بود و همچنان هم عجیب باقی مونده اینه که سر کتابخونه نشستی، داری درستو میخونی، رو کتابا تمرکز کردی، مثلا تازم گوشیو گذاشتی کنار، گفتی دیگه ولش کن، میخوام بشینم سر درسم. نشستی کتابو که باز میکنی، یکی از اون ته میگه اصلا یه صدای عجیبی از خودش در میاره که نمیدونی از کجاش داره در میاد این صدا. دقیقاً چی میشه برای مخاطبمون یکم شفاف سازی کنیم؟ صدای چیه این؟ یه چیزایی از دماغشون میذارن زیر کاغذ، تا میکنن اینجوری میندازن سطل آشغال. ولی خب آقا یه مقدار بازش هم میکنه تو چشم میاد، ولی خب ولش کن، اینا رو کات کنید تو زمان. آقا ولی خب میگم خیلی عجیب بود برام. مثلا حالا حرف میزدن با هم، اصلا صداشون نمیومد، یهو یه نفر از اون ته شروع میکرد سر صدا. اصلا آقا چه وضعشه؟ چند دیدم آقا، آروم باش. آره یه سوال بخوام اضافه کنم، یکم شوکه کننده است، چون معمولا حالا بعدش بهتون میگم.
آخرین باری که ماشین سوار شدین کی بوده؟ ما رفتیم مسافرت، ما رفتیم ولی ایتالیا و معمولا اینطوریه که مثلا داخل شهر اروپایی دانشجوها معمولا انقدر وسیله حمل و نقل عمومی استفاده میکنن و شرایطش نیست که ماشین سوار شن. این خیلی برای من شوکه کننده است. از طرف دیگه هم خیلی از تاکسی های عادی یا تاکسی های اینترنتی میبینیم که یه ماشین خیلی مدل بالا هن که ما اصلا اون رو میبینیم احساس میکنیم این اصلا مثل ماشین آرزوهای آدم میمونه. خیلی شوکه کننده است. مثلا میبینی همون ماشین قشنگ میاد دنبالت و اوبر و برام یه جایی رو توصیف کنین که وقتی تو تنهایی دلتون میگیره، به دلیل مختلف دلتنگ میشین یا اتفاقی میفته که یه مقدار روحیتون رو از دست دادین، کجا میرین بشینین منظره رو نگاه کنین تا یه مقدار خودتون رو بازیابی کنین؟ اینجا یه جورایی مکان امن منه. وقتی دلم میگیره، حالم بده، هم کنار آبه هم وسط طبیعته. برای من اینکه کنار آبه خیلی آرامش بخش‌تره و یه جورایی از شلوغی شهر دور میشم. خیلی حس بهتری بهم میده و یه وقتایی هم که احتیاج دارم به فکر کردن، یه وقتایی میخوام یه سری متنایی بنویسم که مخصوص خودمه، احتیاج دارم که فکر کنم، میام اینجا میشینم و با فکر آزاد کارم رو انجام میدم. خب همونطور که گفتم اینجا فوقویه است. البته نگفته بودم الان دارم میگم. و اینکه گفته بودم که طبیعت رو خیلی دوست دارم. اینجا خب طبیعتش یه طبیعتیه که حالا یه جورایی خیلی دست نخورده، فقط یه محوطه سازی خیلی معمولی و جزئی شده که حالا طبیعت هم خیلی بهش آسیب نرسه و خب خیلی به سلیقه من میخوره و با سلیقه‌مه. من به خاطر همین وقت مثلا حالا یه ذره گرفتم، یه ذره طولکم احساس کنم انرژی ندارم و میام اینجا میشینم. معمولا هم ابر و سایه است و الان سر ظهر یکم آفتابه، ولی خب خیلی فضاشو دوست دارم، به ما آرامش میده، آرومم میکنه. میام میشینم یه ذره حالا شاید کتابم هم بیارم یکم هم درس بخونم و بعدش هم پا میشم میرم دیگه به زندگی عادی میرسم. ولی خب به دور از همه چی واقعا طبیعت یه صفای دیگه ای داره، خیلی انرژی مثبتی به آدم میده. ما الان دمستونیم و بعد از سر کار معمولا خیلی حال میده که بیایم اینجا بشینم از طبیعت و از این نمونه قشنگ استفاده کنم. و تو شب این کلی که میبینید یه نور زرد رنگ داره که تیکه تیکه میشه، بازتابش توی آب دقیقا همون شبیه سیاه‌سپل خودمون میشه. از اون طرف این دادگستری است و فوقیه. وقتی این دوتا نورشون رو روشن میکنن همزمان با پل، نمای خیلی قشنگی بهمون میده و خب خیلی آرامش بخشه این محیط برای. در آخر یه سری کلماتی رندوم میگم بهتون، حستون، واکنشتون، نظرتون راجع به اون کلمه رو خیلی کوتاه در حد شاید یه کلمه، دو کلمه یا نهایتا یه جمله بهمون بگین. خب کلماتمون اولیش لیون، قشنگه. توالت فرنگی، سخته. عادت کردم. زبان فرانسه، قشنگ. قشنگیه ولی خب سختم هست. گرامر پیچیده‌ای چرا داره. راجع به لیون و توالت و زبان فرانسه یه ریاکشن داشتین؟ همشون قشنگه ولی سخته. توالت با زبان یکیه. آره بعد سختیاشون متفاوت. آره مثلا دستشویی مقدار سخت از زبان. یه چیزی میگم که نتونین اینو بگین. دستپخت مادر، عالی. دلمون تنگ شده. مانک. تنهایی، قشنگ.
دوست آرامش داشتنی. بخش. نیازه. قلیون. ای خدا نه من دارم نه جواب نمیدم. آینده. آینده روشن. سخت‌تر. و در آخر پادکست جان مسعود. پخفه. بابا. در آخر ازتون میخوام که حرف آخر و پایان بندیتون رو برامون بگین و میتونین با بیننده همون حرفی دارین خودتون بزنین. اگه نکته‌ای بوده که ما اشاره نکردیم دوست داشتین بگین در خدمتتون. حالا همه چیزو گفتن دوستان، ولی تنها چیزی که میخوام بگم و همیشه هم به هر کسی که داره سوال میپرسه ازم در مورد مهاجرت میگم اینه که واقعا مهاجرت با اون چیزی که تو ذهنت خیلی فرق داره و سعی کن خودتو برای خیلی بیشتر از اون چیزی که الان داری تصور میکنی آماده کنی، هم از لحاظ زیباییاش هم از لحاظ سختیاش. آره و مهمه که همه چیز هم در نظر بگیر و همه چیز رو به جون بخر و بیا. یعنی نباشه که تو بیای اینجا بعدش بخوای پشیمون بشی. حتی اگه پشیمون هم شدی تو باید مثلا اون مسیری که برای خودت چیدی و ادامه بدی. اگه هم پشیمون شدی راه برگشت نیست. برای خودت راه برگشت نساز که مثلا بگی نهایتش میرم نشد برمیگردم، نباشه. چون به هر حال داری یه هزینه‌ای میکنی، یه سختیایی، یه تایمی میذاری که خب به هر حال اگه این یه جایی جا بزنی این همش نیست شده، ارزشش خراب میشه. و خب به هر حال ادامه بده، هر جا کم آوردی سعی کن خودتو بسازی. بله و خب به هر حال دوستایی که آدم داره وظیفه‌شون اینه که تو همون سختی‌ها و کم آوردنا به آدم کمک کنن و هر جا کم آوردی آره از دوستاتون کمک بخواین. حتما من میخوام از دوستان آقا فرزاده و حمید تشکر کنم بابت پادکست خوبی که دارن میسازن، زحمت میکشم و میخواستم از تریبونی که در اختیارمون گذاشتن اعلام کنم که سخته یه مقدار جربوزه میطلبه و در کنارش استقامت. اینا رو بدون عینک بگو ارتباط چشمی قوی تر بود. آره باید که واقعا استقامت داشته باشید توی این راه که بتونید ادامه بدید. خسته کننده است، تنها میشید، بعضی وقتا مشکلاتی هست که مثلا حس میکنید واقعا الان زمانش نبود توی این سن بکشید این رنجا این تنهایی ها، ولی قشنگه، خیلی قشنگه، میارزه که از پس خودتون بر بیاین، میارزه که وقتی میای یه جا وقتی پول دستت میکنی تو جیبت پول باشه، نترسی از پول دادن برای اون چیزی که دلت میخواد. تو این سن یه استقلالی به دست بیاری، هم از لحاظ زندگی، هم از لحاظ تحصیلی، هم از لحاظ مالی که بهش افتخار کنی. و اون اعتماد به نفسی که بهت میده بعد از این همه سختی اون خیلی جذابه. ممنون از اینکه ویدیوی ما رو تا انتها تماشا کردین. این برای ما بی‌نهایت ارزشمنده. حتما کانال ما رو سابسکرایب کنین، ویدیو رو لایک کنین، نظراتتون رو بنویسین، به دوستاتون به اشتراک بذارین و تا ویدیوی دیگر بدرود.